بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین و صحبه المنتجبین. اللهم انزل لولیک الفرج و العافیة و النصر واجعلنا من خیر انصاره و اعوانه و المستشهدین بین یدیه. بعد از جنگ جهانی دوم به بهانه قربانی شدن یهودیان و سوء استفاده از هولوکاست با تجاوز و لشکرکشی یک ملت را آواره و عده‌ای را از اروپا، آمریکا و سایر کشورها به سرزمین آنان منتقل کردند و یک حکومت کاملا نژاد پرست را در سرزمین اشغالی فلسطین برپا کردند و در واقع به بهانه جبران صدمات نژاد پرستی خواهش میکنم و در واقع به بهانه جبران صدمات نژاد پرستی در اروپا خشن‌ترین نژاد پرستان را در نقطه دیگر یعنی فلسطین حاکم کردند.